مردم کدوم کشورها بیشتر پورن میبینن و چرا؟ تا حالا فکر کردی مردم کدوم کشور بیشتر از همه سراغ پورن میرن؟ یعنی چی تو ذهنشون که روز و شبشون با فیلم بزرگسالان میگذره؟ بنویس به نظرت رتبه اول مال کجاست؟ سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. لطفاً ساب و لایک و زنگوله رو فراموش نکنید. همینطور پیاماتون برای من مثل بنزینه که چراغ این کانال رو روشن نگه میداره. همتون رو دوست دارم. یه سوال ازت میپرسم. تا حالا شده از خودت بپرسی مردم دنیا چقدر وقت و انرژی میذارن برای دیدن پورن؟ یعنی واقعا این موضوع چقدر توی زندگی روزمرهشون جا باز کرده؟ من وقتی داشتم آمارها رو بررسی میکردم یه لحظه موندم. یعنی مردم یه سری از کشورها روزانه بیشتر از 3 ساعت برای دیدن پورن وقت میذارن. بعضیا حتی صبح که از خواب بیدار میشن قبل از اینکه مسواک بزنن میرن سراغ گوشی و سایت های پورن. وسط کار، وسط کلاس، حتی تو سرویس اداره. باور کردنش سخته، ولی وقتی بری سراغ داده ها میبینی که واقعیت از هر چیزی که تصور کنی عجیب تره. و این فقط یه کنجکاوی ساده نیست، یه ماجرای بزرگ روانشناختیه. من که سالهاست دارم تو دنیای روانشناسی فعالیت میکنم دیدم که این پدیده چقدر گسترده است، چقدر به ظاهر بی ضرر ولی زیرش پر از نشونه است. یکی از دوستانمون میگفت من نمیفهمیدم چرا هر بار ناراحت و بی‌حوصله‌ام ناخودآگاه میرم به سمت پورن، تا اینکه فهمیدم این شده یک راه تسکین برای روح زخمیم. و این دقیقاً همون چیزیه که میخوایم تو این ویدیو با هم بازش کنیم. مردم کدوم کشورها بیشتر از همه پورن میبینن و چرا؟ حدس میزنی ایران کجای این جدول باشه؟ فکر میکنی کشورهای مذهبی مصرف کمتری رو دارن؟ یا شاید برعکس، تو سکوت آمارهاشون بالاتره؟ بیایید با هم وارد این ماجرا بشیم. بذارید چیزی رو همین اول بهتون بگم که شاید خیلی براتون عجیب باشه. مردم تو خیلی از کشورها روزانه بیشتر وقتشون رو صرف دیدن پورن میکنن تا خوابیدن، کار کردن یا حتی بودن کنار خانواده. اینو من نمیگم، آمارهای رسمی جهانی میگن. وقتی داشتم تحقیق میکردم برای این ویدیو یه سری عدد و رتبه دیدم که تا چند دقیقه خیره مونده بودم. به صفحه بعضی کشورها اونقدر مصرف پورنشون بالاست که دیگه اسمشون تو لیست معتادای جهانی ثبت شده. مثلا آمریکا، هند، ژاپن، بریتانیا، فرانسه، آلمان. جالبتر این که بعضی از کشورها که به شدت مذهبی و بستن تو لیست رتبه‌های بالاتر مصرف پورن قرار دارن. حالا سوال اینه چرا یک کشوری با سطح بالای تکنولوژی و آزادی همزمان بیشترین بازدید از سایت‌های پورن رو داره؟ چرا یک کشوری که توش محدودیت‌های دینی و مذهبی و فرهنگی زیاده بازم آمار مصرفش بالاست؟ اینجاست که بحث فقط بحث کنجکاوی یا نیاز جنسی نیست، بحث روانشناسیه. صبر کن، قبل از ادامه ویدیو یک پلیلیست باحال برات دارم واسه شناخت زنا. کلی ویدیوی خفن توشه. لینک رو آخر همین ویدیو در قسمت دیسکریپشن برات میذارم. حتما یه سر بزن و نظرت رو برام بنویس.
یه خانومی تو مشاوره میگفت شوهرم روزا سر کاره، شبا کنارمه، ولی همیشه یه چیزی بینمونه که دیده نمیشه، یه فاصله، یه جدایی خاموش. تا اینکه یه شب دیدم که بی صدا داره پورن میبینه. میگفت حس کردم دارم با یک روح زندگی میکنم. این فقط یک مورد نیست، بارها و بارها شنیدم که وقتی ارتباط عاطفی بین دو نفر قطع میشه، وقتی کسی احساس بی‌ارزشی یا بی‌محبتی میکنه، ذهنش ناخودآگاه دنبال یک راه میانبر میگرده که هم سریع جواب بده هم زحمت نکشه. و پورن دقیقاً همینه، بدون هیچ تعهد، بدون نیاز به ارتباط واقعی، فقط یه دنیای مجازیه که با یک کلیک در دست رسه. یکی از دوستانمون میگفت من توی کشور اروپایی زندگی میکنم و اینجا دیدن پورن اونقدر عادیه که حتی تو مترو هم بعضیا بی پرده در موردش حرف میزنن. اما چیزی که باعث شده مردم کشورهای اروپایی بیشتر سمت پورن برن لزوماً آزادی یا سکس پذیر بودن نیست، بیشترش تنهاییه. و همین خیلی تلخه، چون وقتی آدما تنها میشن دنبال چیزی میگردن که جای خالی انسانی رو، رابطه انسانی رو پر کنه. حالا اگه اون چیز یه فیلم پورن باشه، خب خیلی ساده تر از ساختن یک رابطه انسانیه. یا آقایی میگفت من هر شب با احساس بی‌ارزشی میخوابم، نه به خاطر کارم، نه به خاطر درآمدم، بلکه به خاطر اینکه زنی تو زندگیم نیست که منو بخواد. و اون حس نخواستنی بودن منو میکشونه به سمت پورن. این فقط یه اعتراف نبود، یه درد مشترک بین خیلیاست. و اینجاست که بحث کشور و فرهنگ و مذهب رنگ میبازه و پای روان آدم باز میشه وسط. حالا بذار یک موضوع روانشناسی بهت بگم. مصرف زیاد پورن فقط یک عادت ساده نیست، یه جور سازوکار دفاعیه برای آدمایی که یا رابطه ندارن یا رابطه دارن ولی توش احساس نزدیکی نمی کنن. و وقتی این عادت شدید رو داشته باشن دیگه نمیذاره آدم از روابط واقعی لذت ببره، چون ذهن عادت میکنه به یک دنیای تخیلی که توش همه چی در دست رسه، بدون قهر، بدون چالش، بدون حرف حساب. همیشه اول ببین چرا رفتی سراغش، دنبال آرامشی، هیجان، فرار از استرس یا ترس از رابطه واقعی. اگر دلیلشو بفهمی میتونی بجاش یک چیز سالم رو بذاری. مثلا کسی که با استرس میره سمت پورن، اگه تمرین آرامش یا مدیتیشن رو یاد بگیره کم کم میتونه اون نیاز خودشو از سلامت به دست بیاره. یا کسی که از طرد شدن میترسه برای همین سمت پورن میره، اگر بتونه مهارت‌های ارتباطی رو یاد بگیره و یک رابطه واقعی و سالم رو بسازه دیگه نیازی به پورن نداره. قبل از ادامه یک پلیلیست توپ براتون دارم درباره شناخت مردا. کلی ویدئوی خوب گذاشتم، لینکش آخر ویدئو و در قسمت دیسکریپشن هم اضافه کردم. خوشحال میشم ببینید و نظرتون رو بنویسید. یه چیز جالب دیگه هم هست که خیلیا نمیدونن. بعضی کشورها مثل کره جنوبی یا ژاپن با اینکه خیلی تکنولوژی دارن ولی سطح صمیمیت بین آدما به شدت پایینه. نتیجه تنهایی بالا، مصرف پورن بالا. ولی در مقابل کشورهایی مثل پرتغال یا اسپانیا که ارتباطات عاطفی و خانوادگی توشون قوی تره، مصرف پورنشون هم کمتره. پس میبینی که رابطه بین کیفیت روابط انسانی و میزان مصرف پورن قویه. رابطه مستقیمه.
این یعنی اگر بخوای مصرف پورنو کم کنی باید کیفیت رابطت رو بالا ببری، نه اینکه فقط اراده کنی دیگه نگاه نکنی. خلاصه بخوام بگم مردم کشورایی بیشتر سمت پر میرن که یا از نظر فرهنگی سرکوب شدن یا نمیتونن آزادانه درباره نیازاشون حرف بزنن، یا از نظر روانی تنها و بیپناهن و در هر دو حالت پورن یه راه فراره، یه مسکن فوریه نه درمان. و اگه تو هم حس میکنی داری به این مسیر کشیده میشی، اول خودتو قضاوت نکن، بعد با خودت صادق باش و بپرس چی تو زندگی شما جاش خالیه. اگه این ویدیو برات مفید بود حتما دکمه ساب و زنگوله رو بزن تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی، چون اینجا قرار صادقانه درباره چیزایی حرف بزنیم که تو ذهن خیلی هست ولی کسی راجع بهشون حرف نمیزنه، البته با دل و جون حرف نمیزنه. و اگه دوست داشتی یه پیام قشنگم برام بفرست، چون همین پیاما به هم انرژی میده که ادامه بدم. یادت نره بعضی وقتا یه گفتگوی ساده میتونه مسیر زندگی تو عوض کنه.